آیا روزی 2 بار ارتباط جنسی ضرر داره؟ تا حالا براتون سوال شده روزی چند بار رابطه جنسی نرمال محسوب میشه؟ حالا فکر کن روزی 2 بار با همسرت رابطه داشته باشی. این خیلی خوبه یا ممکنه ضرر داشته باشه؟ یکی از دوستانمون این سوال رو پرسیده بودن. امروز میخوام این موضوع رو از نگاه علمی و روانشناسی براتون باز کنم. حتما نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید که روزی چند بار ارتباط جنسی رو نرمال میدونید. سلام، مریم هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. پس با ساب و لایک حمایتمون کن. لطفاً با من همراه باش. آیا تعداد رابطه جنسی نشون دهنده عشق بیشتره؟ خیلی از ما فکر میکنیم که هرچه رابطه جنسی بیشتر باشه یعنی عشق و صمیمیت تو رابطه بیشتره. اما آیا واقعا اینطوریه؟ واقعیت اینه که کیفیت رابطه خیلی مهمتر از تعدادشه. شما میتونید یک رابطه کوتاه اما پر از احساس و هیجان رو داشته باشین، یا برعکس یک رابطه طولانی که فقط تکرار حرکات همیشگیه. از نظر علمی وقتی 2 نفر عاشقانه به هم نزدیک میشن بدنشون هورمون‌هایی رو مثل اکسیتوسین ترشح میکنه که حس آرامش و نزدیکی رو تقویت میکنه. پس تعداد رابطه به تنهایی نمیتونه معیار خوبی باشه. تأثیر رابطه جنسی زیاد روی بدن و ذهن. رابطه جنسی میتونه استرس رو کم بکنه، خواب رو هم بهتر بکنه، حتی سیستم ایمنی بدن رو هم قوی تر کنه. اما اگر تعداد رابطه ها خیلی زیاد باشه ممکنه نتیجه برعکس بشه، مثلا خستگی خیلی زیاد یا حتی کاهش میل جنسی به مرور زمان. بدن ما هم مثل یک ماشین نیاز به استراحت داره. از طرفی اگر هر 2 نفر با این نوع تعداد راحت باشن و احساس خوبی رو داشته باشن، چرا که نه؟ پس به نظرتون میشه یک تعادل پیدا کرد که هم لذت ببریم و هم انرژیمون حفظ بشه؟ آیا روزی 2 بار رابطه برای همه ممکنه؟ شاید شنیده باشید که بعضی از زوجها روزی چند بار رابطه دارن، اما باید اینو بدونیم که همه مثل هم نیستن. بعضیا میل جنسی بالاتری رو دارن و از این تعداد لذت میبرن، اما بعضیا ممکنه هفته 1 بار هم کاملا براشون مناسب باشه و راضی باشن. نکته اینجا هستش که به جای مقایسه خودمون با دیگران باید ببینیم که چی برامون مناسب تره. مثلا یک مرد 30 ساله با یک مرد 60 ساله نیازهای متفاوتی رو داره. پس به جای اینکه به تعداد فکر کنیم باید ببینیم آیا هر 2 نفر از رابطه لذت میبرن یا نه. شما چی فکر میکنید؟ تأثیر روانی روزی 2 بار رابطه جنسی. رابطه جنسی فقط جسمی نیستش، یک بعد روانی خیلی قوی هم داره. وقتی زوجها روزی 2 بار با هم رابطه دارن ممکنه این ارتباط بعد روانی رو تقویت بکنه، اما اگر به اجبار یا بدون میل کافی انجام بشه میتونه نتیجه عکس رو بده. مثلا زنی که احساس میکنه فقط برای رفع نیازهای شوهرش این کار رو میکنه ممکنه بعد از مدتی دچار دلزدگی بشه، یا مردی که حس کنه باید همیشه آماده باشه ممکنه استرس بگیره. پس بهتره هر 2 نفر نیازهاشون رو صادقانه با هم مطرح کنن. فواید علمی و جسمی رابطه جنسی منظم. رابطه جنسی منظم باعث ترشح آندروفین میشه که حس خوشبختی رو بالا میبره. همچنین یه ورزش خوب برای
قلب شما محسوب میشه و میتونه فشار خونتون رو هم تنظیم بکنه. اما رابطه بیش از حد، مخصوصا اگر بدن فرصت ریکاوری رو نداشته باشه، میتونه خستگی و ضعف رو ایجاد بکنه. یک نکته جالب اینه که تحقیقات هم نشون داده آدمایی که رابطه جنسی منظم دارن معمولاً اعتماد به نفس بالاتری رو دارن. آیا روزی 2 بار رابطه به صمیمیت آسیب میزنه؟ یکی از ترسایی که بعضیا دارن اینه که تعداد زیاد رابطه ممکنه جذابیت رو کم کنه. اما واقعیت اینه که اگر رابطه ها با احساس و هیجان همراه باشه، نه تنها آسیب نمیزنه بلکه صمیمیت رو هم بیشتر میکنه. مثلا تصور کن بعد از یک روز کاری سنگین همسرتون با یک رفتار یا کلمه‌ای عاشقانه شما رو به رابطه دعوت میکنه. اینجا هستش که رابطه به یک تجربه شیرین تبدیل میشه، نه یک عادت تکراری. پس مهمتر از تعداد، کیفیت و احساسی هستش که تو توی رابطه داری. چطور رابطه جنسی رو از روزمرگی نجات بدیم؟ تصور کنید یک مرد با یک پیام عاشقانه وسط روز همسرش رو سورپرایز کنه، یا یک زن با یک عطر جدید و یک فضای رمانتیک رابطهشون رو تازه کنه. این تغییرات کوچیک باعث میشه حتی اگر تعداد رابطه بیشتر باشه، هر بار حس خاصی رو داشته باشید. از تجربه های جدید نترسید. شاید یک سفر کوتاه، یک شام عاشقانه یا حتی یک بازی فانتزی بتونه رابطه رو از یک نواختی در بیاره. آیا روزی 2 بار سکس خوبه یا بد؟ روزی 2 بار سکس داشتن به خود شما و همسرتون بستگی داره. اگر هر 2 نفر از این تعداد لذت میبرید و انرژی کافی رو دارید، هیچ ایرادی نداره. اما اگر یکی از شما احساس خستگی یا اجبار رو بکنه، بهتره یک تعادل جدید رو پیدا کنید. یادتون باشه رابطه جنسی یک مسیر 2 طرفه است که هدفش لذت بردنه. هر 2 نفر باید لذت ببرن. حالا نوبت شماست که نظرتون رو برام تو کامنت ها بنویسید. آیا روزی 2 بار رابطه جنسی خوبه یا زیاده؟ سابسکرایب و لایک یادتون نره. شما باعث دلگرمی من هستید. همیشه شاد باشید.